سلام رفقا، امیدوارم حال دلتون عالی باشه. امروز بعد مدت ها که من این گلکسی S24 اولترا رو سفارش داده بودم بالاخره دستم رسید و خواستم با هم دیگه اونو آنباکسش کنیم. پس اگه دوست داری این آنباکسینگ خیلی جذاب رو ببینی حتما تا انتهای این ویدیو همراه من باش. حسن هستم، به کانال آکادمی من خیلی خوش اومدین. امروز میخوایم با هم دیگه یکی از جدیدترین و هوشمندترین گوشی‌های حال حاضر موبایل دنیا یعنی S24 اولترا رو آنباکس کنیم و یه سری اکسسوری که من براش گرفتم و روی گوشی تست کنیم. پس حتما تا انتهای این ویدیو همراه من باش. خب اول جعبه S24 اولترا رو با هم دیگه یه نگاهی میندازیم. اینجا گلکسی S24 اولترا، این برم که سامسونگ نوشته و پشتش هم که به این صورت هست و کار آنباکسینگش رو با هم دیگه شروع میکنیم. من از این پایین شروع میکنم به باز کردن جعبه که بسیار لذت بخشه. قسمت بالاییش هم باز میکنیم. بسیار عالی. و این هم از رنگ قشنگ مشکی S24 اولترا. گوشی رو من میذارم کنار ببینیم تو این قسمتش چی هستش. جعبه‌ش رو با هم دیگه باز میکنیم. یه دفترچه داره، سیم شارژر و سوزن سیم کارت. بریم سراغ اصل داستان که گوشی S24 اولتراست. من اونو درش میارم از توی جعبه به این صورت. بسیار عالی. به به. حاشیه ها از تیتانیوم دیگه ساخته شده. رنگ بسیار جذابی داره این گوشی. با هم دیگه میبینیم کامل. و یه قسمت لذت بخش دیگه که باز کردن این برچسب صفحش هست. بسیار عالی. گوشی رو با هم دیگه روشن میکنیم تا یه سری امکانات هم با هم دیگه تست کنیم و این قابل هم با هم دیگه روی گوشی تست کنیم. یه بار دیگه من پشت گوشی رو بهتون نشون بدم به چه صورتی هست. رنگ بسیار جذاب. این هم لنزای دوربینمون هست اگه مشخص باشه توی دوربین. و این هم از S24 اولترامون و قلمی هم که همراهش هستش. من گوشی رو میذارم اینجا، قابارم با هم دیگه تست میکنیم و میریم سراغ مشخصات نرم افزاری و یه سری تستایی که با هم دیگه انجام میدیم. یکی از بهترین قابایی که من تونستم پیدا کنم این استندینگ هست. اینو بازش میکنم تا روی گوشی تستش کنیم و بهتون نشون بدم به چه صورتی هست. یکی از بهترین قابای گوشی S24 اولترا هستش این که یه حالت دستگیر و استندی داره. اینو اگه بیاریمش بالا قشنگ دستمون داخلش قرار میگیره و گوشی رو میتونیم داخلش قرار بدیم. من گوشی هم بذارم توش ببینیم به چه صورتی در میاد.
بسیار عالی. میبینیم که قشنگ دور گوشی رو میگیره و شما به راحتی میتونین اینجا دستتون هم قرار بدین، هم برای اینکه دستتون خسته نشه، هم جلوگیری از دزدی و ایناست. و اگه یکم بیشتر اینو بیارینش پایین تر یه حالت گیری میکنه و میتونیم به عنوان یه استند برای دیدن فیلم و اینا ازش استفاده کنیم. بسیار قاب با کیفیت و کاربردی هست. من این قابمون رو میذارم کنار، میریم سراغ قاب بعدیمون. این از توی گوشی اگه من بتونم درش بیارم. بله، این قابمون رو میذارم اینجا. میریم سراغ قاب بعدی که یه قاب خیلی با کیفیت و آلومینیومی هستش. یکی از قابای خیلی قشنگی هست که برای آیفون و سری سامسونگ هستش. میبینیم شکلش به چه صورتی هست. اینجا یه گیره ای داره که بعد اونو باز کنیم و اینجا گوشی داخلش قرار میگیره به این صورت. یکم بعد مراقب باشیم که خط و خشی داخلش نیفته و بعدم این میاد روی قاب قرار میگیره. اول قسمت پایینیش رو باید جا بزنیم و به این صورت اینجا کیپ میشه. اینم محافظی هست که روی قاب قشنگ قرار میگیره. اگه دقت کنین اومده تقریبا روی LCD مون قرار گرفته و حفاظت خیلی بهتری از گوشیمون انجام میده. اینم جلوه پشت گوشیمون هست. یه قاب بسیار شیک و زیبا برای گوشی S24 اولترا. یه حفاظت خیلی خوبی از گوشی میکنه. من یه بار دیگه نشون بدم بهتون که کامل توی ویدیو اگه بیفته. بسیار زیبا. این بازتاب نوری هم که روی S24 اولترا میبینین اصلا هیچ بازتاب نوری نداره. بسیار کیفیت صفحه نمایش عالی شده. من این قابو بازش میکنم تا قاب بعدیمون هم تست کنیم. یه ذره این قابا در آوردن و جا زدنش ممکنه اذیت کنه. بعد با دقت این کار رو انجام بدین. همطور که میبینین اثر انگشتم خیلی روش مونده. اینم یکی از نقاط ضعفش میتونه باشه. هم قسمت پشت گوشی هم جلوی گوشی خیلی اثر انگشت به شدت پیداست که حالا گلس و اینا میتونیم بندازین و این مشکل هم مرتفع کنین. اینم که یکی از قابای خیلی معروف نیلکین هستش. قابم براتون بندازم و تستش کنیم. یکی از قاباییه که خیلی جدیدن ترند شده. اینم بسیار عالی هست. پوشش دهیشو میبینین. دسترسی به پورتا عالی هست. قلمم به راحتی در میاد و یه حفاظت خیلی خوبی هم از لنزای دوربینمون انجام میده و هر وقت خواستیم عکس بگیریم میتونیم اینو باز کنیم تا لنزا هم دیرتر کثیف بشه، هم که یه حفاظت خیلی خوبی از گوشیمون انجام بده. اینم جنس خود قابمون هست که میبینیم به چه کیفیتی هستش و کیفیت خیلی خوبی داره.
اینم از این قابمون. یه آداپتور خیلی خوبی هم من پیدا کردم برای این سامسونگمون. آداپتور 65 وات هست. البته این تا 45 وات بیشتر پشتیبانی نمیکنه، ولی این به صورت اتوماتیک خودش میتونه تشخیص بده و وات گوشی و وات شارژ رو تنظیم کنه. من اینا بهتون نشون بدم. اینم به این صورت که دفترچه راهنمایی داره و خود آداپتور که به نسبت بزرگ هستش برای شرکت سامسونگ. این برم که نوشته سوپر فست شارژ و اگه دقت کنی اینجا 3 تا خروجی هم به همون میده. یکیش مکسیموم 65 واته، یکی 25 وات و یکی 15 وات که اینا USB-C هست و این USB معمولی رو میتونیم همزمان 3 تا گوشی هم باهاش شارژ کنیم. یه شارژر خیلی اتوماتیک و با کیفیتی هست از شرکت سامسونگ که شما اگه میخواین برای این S24 اولتراتون استفاده کنین از این مکسیموم 65ش بعد استفاده کنین تا 45 وات رو براتون شارژ کنه و گوشیتون به سرعت شارژ بشه. خب رفقا، کار آنباکسینگ این گوشی رو با هم دیگه انجام دادیم و یه سری اکسسوریایی که من برای این گوشی هم گرفته بودم بهتون نشون دادم تا اگه شما هم خواستین ازشون استفاده کنین و تهیه‌شون کنین ببینیم به چه صورتی هستش. من خیلی توی این ویدیو نمیخوام به مشخصات فنی و هوش مصنوعی خیلی فوق‌العاده این گوشی بپردازم. یه چند تا تست فقط گرفتم و بریم اونا رو هم با هم دیگه ببینیم. تست میکنیم زوم 100x دوربین S24 اولترا رو با هم دیگه ببینیم به چه صورتی هست. بسیار عالی و بسیار شگفت انگیزه این درصد از زوم. یه قابلیت خیلی خوبه دیگه ای که داره، قابلیت دوال ریکورد. میریم توی گزینه مور و توی دوال ریکورد اگه من بزنم اینجا میتونیم بین دوربینای مختلف واید و هر کدوم رو بخوایم میتونیم سلکت کنیم تا برامون ریکورد کنه و برای مواردی که میخوایم مثلا دوربین واید و تلفوتو استفاده کنیم یا اولترا واید و دوربین سلفی میتونیم اینجا هر کدومی که خواست انتخاب کنیم و به راحتی اینجا میتونیم با این دوربین دوال ریکورد رو انجام بدیم. قابلیت دیگه این هوش مصنوعی هم با هم دیگه چک کنیم. من میرم توی قسمت ادیت عکسامون و همونطور که میبینید اینجا یه حالت ستاره یا هوش مصنوعی و AI هست که میتونیم باهاش عکسمون رو ادیت کنیم. الان عکسمون رو جنریت کرد و من اگه روی این گربه‌مون کلیک کنم به راحتی اونو سلکت میکنه. الان اگه نگر دارم و اونو جابجاش کنم میتونم جای این گربه‌مون رو تغییر بدم. روی جنریت میزنم و یه کمی زمان میبره تا این عکس رو برامون درست کنه. همونطور که ببینید به قشنگی الان جای گربه‌مون رو تغییر داد و اگه من روی این ویو اورجینال بزنم عکس قبلیمون رو به من نشون میده و این عکسی که برامون درست کرد. من روی دان میزنم. حالا اگه مجدد روی این AI من کلیک کنم میتونم این گربه‌مون رو حتی انتخاب کنم و دستمو که روش نگه دارم میتونم حتی اونو با این پاک کنی که هست پاکش کنم. مجدد روی جنریت میزنم تا ببینیم عکسمون به چه صورتی در میاد. یه مقداری زمان میبره بازم. همینیم که به قشنگی اون گربه‌مون رو حذف کرد. دوباره روی این ویو اورجینال اگه من بزنم عکسمون رو نشون میده و اینجا عکسی که گربه رو برای ما حذف کرد. اگه من مجدد روی این AI هم کلیک کنم میتونیم حتی عکسمون رو یه مقداری بچرخونیم اگه عکسمون کج هست از این سمت یا اون سمت و این قسمت‌های خالی رو وقتی روی جنریت بزنم به طور اتوماتیک برامون پر میکنه. ببینیم اینو به چه صورتی برامون عکس رو در میاره.
و میبینیم که به قشنگی این عکسمون هم ادیت کرد و من اگه دوباره روی این ویو اورجینال بزنم میبینیم که این عکس اورجینالمون هست و این عکسی هست که برامون جنریت کرد. روی دان میزنم و این هم یکی از قابلیت‌های هوش مصنوعی برای ادیت عکسمون هست. تست آخرمون هم تست عکس توی محیط بسیار تاریک هست. همونطور که می‌بینید الان کاملا اتاقمون تاریک هستش. من روی حالت نایت گذاشتم و اینجا عکس میگیرم ببینیم عکسمون به چه صورتی در میاد. یه مقداری زمان میبره و این عکس رو برای ما گرفت و اگه روش کلیک کنم میبینیم که با یه کیفیت خیلی مطلوبی الان تمام جزئیات رو تو عکس به ما نشون میده و خود این امکان خیلی فوق العاده هست که این گوشی میتونه از پسش بر بیاد. البته توی گوشی‌های قبلی هم ما این امکان رو داشتیم ولی به نظرم توی S24 اولترا خیلی کیفیت کارمون بهتر شده. اگر از این ویدیوی جذاب لذت بردی و تا اینجای ویدیو رو دیدی ممنون میشم اون لایک رو برای من بزنی و کانال منم سابسکرایب کنی. امیدوارم شرایط یه جوری بشه تا هممون بتونیم این پرچم‌دار یا حالا برندهای مختلف رو تهیه کنیم و از قابلیت‌های جدیدی هم که داره استفاده کنیم. اگه دوست داری و دوستی داری که میخواد این آنباکسینگ جذابم ببینه و فکر میکنی براش جذاب هستش حتما این ویدیوی منو براش بفرست. تا ویدیوی بعدیمون خدا نگهدار.